خوش اومدید به یک ویدیوی دیگه. امیدوارم کارتون خوب باشه و سر و سالم باشید. همونطور که از تامنیل و همونطور که از تایتل ویدیو فهمیدین، یه سورپرایز داریم ما براتون. یو پسر، چه سورپرایزی؟ یک سورپرایز داریم براتون. بچه‌ها که توی استریم بودن نظرسنجی کردیم که چی بگیریم چی نگیریم برای استریم و من میدونم I know 3 مانیتور اوورکیله، 3 مانیتور بیش از حده. I know guys, okay, I know. میدونم ولی دلم میخواست که من این حرکت رو بزنم و با بچه های استریم که هم نظرسنجی کردیم، هم نظری کردیم و یو پسر مانیتور عمودی برای چت خوندن، مانیتور 22 اینچ عمودی برای خوندن چت که قرار خیلی خفن باشه، یه ستاپ استتیک خفن داشته باشیم و بعدش هم یه والپیپر خفن بندازیم روش و والا. این مانیتور جدیده قراره بیاد اینجا، این مانیتور قدیمی قراره بره اونجا و این مانیتور اصلی قراره اینجا باشه. اگر دقت بکنید فرق مانیتور گرون و مانیتور ارزون رو میتونید توی رنگ ببینید. بله قربان. و همین، بریم ستاپش بکنیم و ببینیم چی میشه. خب همونطوری که بهتون گفتم قراره که این مانیتور بیاد اینور و این مانیتور بیاد اینجا و من چتو اینوری بخونم، یعنی اینوری که شدم چتو بخونم و اینوری که شدم بتونم OBS اینا رو تنظیم بکنم. بریم این چیزا رو من اوکی بکنم. الان ویدیو اینطوری میشه ولی اوکی میشه، میکنم براتون. لیتس گو. خب اول اینو میگذاریم آقا. چقدر کثیفه. ماما میا ماماسیتا کارچلا. چطور شد؟ عالی. خب بریم سیمشو بس کنیم ببینیم چی میشه. اول سیم قبلی رو بس کنم. سیم قبلی میاد اینجا. الان که من اینو وصل بکنم گرافیک قراره داد بزنه، گرافیک قراره فوش بد بهم بده. چرا؟ چون 3 مانیتور بهش وصله. الدرینگ قراره پلی بشه رو کیفیت میدیوم های و همزمان استریم هم قراره اتفاق بیفته. گرافیک میگه مامان ولی بچه‌ای که توی استریمر قراره اینطوری باشن که گول به به. بریم لحظه نهایی وصلش بکنیم ببینیم چی میشه. آماده اید؟ ویدیو رو کات کن. نه کات نکنید. خب لحظه موعود فرا میرسه. چقدر من منتظر این لحظه بودم. الان The fuck؟ سیم خرابه. نگو که سیم خرابه. آها الان درستش میکنم. این روی تنظیمات و مانیتور سوم رو 1080 میذاریم، کیفیت آخرش 1080 لندسکیپ پورتریت.
اشتباه شد. مانیتور اشتباهی بود. خب مانیتور دوممون آیدنتیفای بکنیم. آها نه ببین دوم این نیست، این بری باید بشه. اپلای بکنیم. این سه، این یکه. الان اینطوری ببین مانیتور یک اینه، مانیتور سه اونه، مانیتور دوم. خب میذاریم رو مانیتور دوم و الان قراره که پورتریتش بکنیم. و وات بزر اینجا رو ببین و لحظه نهایی. آمدید؟ What the fuck بزر. این هم از مانیتورهای جدیدمون. بیا از عقب تصویر بگیر. بیا ببین. این هم از ستاپ جدیدمون که قراره میکروفونمون اینجا باشه. میکروفون اگه به این نپیچه، میکروفون قراره اینجا باشه، موس قراره اونجا باشه و این ستاپ ماست. بیا از عقب بگیر. از این بر این برو از عقب بگیر. یه عکس تامنل بگیریم. خب اینم از ویدیوی این ویدیو. امیدوارم که خوشتون اومده باشه و لذت برده باشید. امیدوارم که از این ستاپ خوشتون اومده باشه. اگه دلتون بخواد براتون یه روم تور میذارم اگه دلتون بخواد و اتاق رو نشونتون میدم. ولی خب این بود فقط این تجهیزات ستاپ و ببینیم که استریم فردا یکشنبه قراره که چطور. البته این ویدیو رو فردا قراره شما ببینید، پس استریم امروز ساعت 6 منتظرتونم تا ویدیو بعدی و استریم‌های بعدی و ویدیو شورتی بعدی.